اگه به دنبال مم کوین های انفجاری هستی که در بلوران آینده بیشترین سود رو به شما بده، این ویدیو مخصوص شماست. درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو ببینید سلامت باشید. طبق قولی که به دوستان تو ویدیو قبلی دادم، قراره که یه سری مم کوین های انفجاری رو به شما معرفی بکنم که تو بلوران بیشترین رشد رو به شما خواهند داد. دوستانی که این ویدیو رو برای اولین بار میبینن، یعنی این چنل رو برای اولین بار دارن میبینن، ما تو ویدیوی قبلی یه سری آلت کوین های خیلی خوب رو معرفی کردیم. همچنین توی ویدیوی هم مدیریت سرمایه هولد کردن رو معرفی کردیم که اصلا ما توی هولد کردن باید به چه صورت مدیریت سرمایه داشته باشیم و چه نوع ارزهایی رو بخریم با توجه به سرمایه‌ای که داریم. لینک ویدیوشو حتما برای شما قرار میدم این بالا که بتونید از اونها هم استفاده بکنید. نکته‌ای که میخوام اضافه بکنم در مورد مم کوین ها و میزان سرمایه‌ای که شما دارید دوستان، من گفتم با توجه به قیمت بیت کوینی که الان قرار داره، من تو ویدیو مدیریت سرمایه گفتم دوستانی که خب سرمایه زیر در واقع خب با توجه به قیمت بیت کوین $70,000 در حال حاضر به درد دوستانی میخوره که واقعا بتونن حداقل یه نصف بیت کوین یا یه بیت کوین کامل بخرن، با توجه به بیت کوین شاید 2 حتی اکثر حالا 3 برابر تو 2-3 سال آینده افزایش پیدا بکنه که طرف مثلا $50,000 داده، $50,000 $100,000 بشه، براش این مقدار عقلانی به نظر برسه. اما دوستانی که سرمایه بین 1000 تا 15,000 $20,000 دارن، خیلی براشون مفید نخواهد بود که برن بیت کوین بخرن که نهایتا مثلا سود 2 برابری داشته باشن. اما یه پله اومدیم پایین، گفتیم دوستانی که سرمایه بین 5 الی $15,000 $20,000 دارن، حتما بایستی تو سبدشون اتریوم رو داشته باشن. و دوباره مجددا یه پله اومدیم پایینتر، گفتیم دوستانی که سرمایه بین 1 الی $5,000 دارند دیگه خیلی هم عقلانی نیست که برن اتریوم بخرن، چون اگه بخوان یه اتریوم به الان بخوام بخرن $4,000 میشه و دیگه از ارزهای دیگه‌ای که احتمال سود بیشتری خواهد داشت رو جا میبرن. حالا میخوام یه دسته دیگه ای رو معرفی بکنم که دوستانی هستن که سرمایه زیر $500 دارن. ببینید دوستان، افرادی که سرمایه زیر $500 دارن واقعا حتی آلت کوین خریدن ها هم برای اونها خیلی سود نخواهد داشت. طرفی که $500 داره باید پولش حداقل مثلا $4,000 $5,000 $6,000 یا $10,000 بشه که بگیم واقعا یه سود خیلی خوبی کرد تو 4-5 سال آینده. اوکی، بنابراین خب همتون میدونید که مم کوین ها اون پتانسیل رشدشون نسبت به سایر ارزهای در واقع دیگه بیشتره، هرچند که شیت کوین ها هم به این صورت هستش. من توی ویدیوی انواع ارزها رو برای شما توضیح دادم، لینکش رو این بالا براتون قرار میدم که حتما بدونید که تفاوت بین مم کوین ها و شیت کوین ها چیست، چه تفاوتی بین آلت کوین ها و توکن ها وجود داره. حتما لازمه که اگر در این مورد اطلاعاتی ندارید حتما اون ویدیو رو ببینید که بسیار برای شما مفید خواهد بود. بنابراین این مم کوین ها مخصوص افرادی است که خب اونایی که سرمایه زیاد دارن که 100% بهتون گفتم 30% سرمایه‌شون که باید مم کوین باشه. اما اونایی که سرمایه زیر $500 دارن، به نظر من 60-70%-80%شون رو باید مم کوین بخرن، چون که انتظار سود بیشتری دارن و باید سود بیشتری ببرن. بنابراین باید ریسک بیشتری بکنه. کسی که پول کمتری داره باید یه مقدار ریسکش رو ببره بالاتر و مم کوین های بیشتری رو به در واقع اون سبدش اختصاص بده. حالا اون ارزهای بالا رو میتونه مثلا 10% 20% بخره، حتی من باشم که اصلا نمیخرم زیر $500، حتی زیر $1,000 سعی میکنم مم کوین های انفجاری رو بخرم و اختصاص بدم به سبدم و 20% الی 10% هم خب شیت کوین هایی که در واقع پتانسیل رشد خوبی دارن رو اونا رو هم به سبدم اضافه خواهم کرد. من تو این ویدیو سعی میکنم مم کوین هایی که احتمال رشد بسیار بالا در بلوران آینده رو خواهند داشت رو به شما معرفی بکنم. خب دوستان نازنینم، اولین مم کوین دنیای کریپتوکارنسی که خودم از طرفداران و پرپاقرص این مم کوین هستم و افتخار اینو داشتم، جز اولین نفراتی بودم که این توکن رو هولد داشتم و همون اولی که 8 تا 0 داشت و از زندگی خیلی از آدما رو متحول کرد، جز اولین هولدرهای این توکن بودم
و تا آخرش باش موندم و اون موقعی که خیلی از اساتید به ظاهر تریدر اینستاگرام میگفتن شیبا اینو کلاهبرداریه، من پاش بودم و به همه گفتم نفروشید، این ارز رشد بسیار خوبی خواهد کرد که با 4 تا صفر کم کردن همه رو متعجب کرد و از رتبه 2-3 هزار رنکینگ کوین مارکت کپ خودش رو به رتبه حتی به 5-6 هم رسوند که الان رتبه 13 بازار رو داریم میبینیم و اخیراً همونجور که دارید میبینید تو یک ماه اخر 32% رشد کرده و از نظر والیوم و حجم بازار رتبه 16 رو داره و از نظر مارکت کپ رتبه 13 بازار رو داره و مقاله‌ای که اخیراً براش لیست شده و توی ترند هست این مقاله همین امروز گفته که آنالیزگرها یه رشد 360% رو براش دارن در واقع در نظر میگیرن، ولی از نظر من حتی از 360% هم بسیار رشد خواهد کرد. این مقاله رو میتونید از توی کوین مارکت کپ ببینید و مورد بررسی قرار بدید. اما بریم روی خود چارت شیبا اینو ببینیم تو چه استپ هایی میتونیم ما خریدش رو انجام بدیم. ما چارت دیلیش رو داریم میبینیم دوستان. ما دیگه تمام اون تحلیل هایی که بر اساس پایه پاز و مقیاس هستش دیگه من اونا رو نمیکشم چون چارت خیلی شلوغ میشه و ممکنه دچار سردرگمی بشن دوستان. به خاطر همین فقط پله‌های ورود و محدودهایی که میشه اونجا باش کار کرد رو مورد بررسی قرار میدیم. خب شیبا اینو بعد اینکه سقف 88 رو ثبت کرد در تاریخ 27 اکتبر 2021 یک ترند نزولی رو شروع کرد به اصلاح کردن و در تاریخ 9 جون 2023 خب 505 رو هم در واقع اومد تجربه کرد و بعد از یک کفسازی طولانی اومد دوباره ریکاوری کرد. قیمت تقریبا تو محدوده های فکر میکنم اینجاها بود، تو این محدوده تو این تاریخ ها بود که من تحلیل شیبا اینا رو گذاشتم و اونجا بود که شیبا رو مجددا سیگنال کردم و به بچه ها گفتم که دوستان محدوده 7 و 8 محدوده است که میتونه بسیار بسیار محدوده خوبی باشه برای خرید، مخصوصا اگر سقف 11 رد بشه و تو بازگشت بتونین تو محدوده 8 بخرید که این اتفاق افتاد و منتظر تاییدیه موندم و بچه‌ها به محض اینکه این محدوده خریدن با این رشد وحشتناک بسیار بسیار رشد تمیز تقریبا 360% ما مواجه شدیم و تقریبا قیمت ارز بین 3.5 الی 4 برابر افزایش قیمت پیدا کرد و یه سود خیلی خوبی رو به دوستان در واقع اومد داد. خب خوشبختانه وارد یک پازی اینجا هست که وارد پاز شده و پاز رو باز کرده و به نظر میاد که بعد اینکه یک محدوده خیلی مهم رو شکسته اومده تو محدوده مقیاسی و میتونه رالی بعدی رو، یعنی الان یه رالی بیسش رو تشکیل داده و رالی بعدی رو میخواد استارت بزنه و خیلی جالب شما اینو اگه به صورت فرکتالی هم نگاه بکنید ببینید یه رشد یه اصلاح، یک رشد یک اصلاحی، حرکت به اوریجین، حرکت اصلاح به اوریجین و الان میخواد واقعا دیگه بیاد مجددا دوباره اصلاح و احتمال داره بیاد تو این محدوده های 16 17 یا حتی از این اوریجین محدوده 15 میتونه حرکت بکنه. اولین پله خرید خوب، اولین پله خرید خیلی خوب محدوده میتونه 16 الی 15 باشه. این محدوده خیلی خوبیه برای خرید. حتی این گره‌ای که اینجا وجود داره هم میتونه محدوده خیلی خوبی برای خرید باشه و میتونه محدوده 17 18 هم محدوده خرید خیلی خوبی باشه. اما مخصوصا که الان به نظر من یک اینگالفی اینجا انجام داده، میخواد بیاد تو محدوده مقیاسی 16 17 15 اولین پله خریدتون میتونه باشه و پله خرید دومتون. همیشه من گفتم دوستان پله خرید بکنید، جزء دوستانی باشید که تحلیل تکنیکال رو به صورت کامل واقف نیستید و فقط میخواین بخرید. من به صورت کاملا ساده به شما دارم میگم پله اول محدوده 15 16 میتونه باشه، پله خیلی خوبی میتونه باشه برای خرید و پله دوم بعد اینکه سقف 28 رد بشه، بعد اینکه سقف 28 رد بشه و این بیاد اینو بشکنه و بیاد
تو این محدوده، یعنی محدوده 23.4 میتونه خرید خیلی خوبی باشه و پله سوم شما هم اگر این سقف رد بشه و توی محدوده تصمیم گیری شکست، یعنی محدوده 40 اینا میتونین خرید بکنید. پس این پله سه پله شما باشه و میتونه خیلی بسیار گین بسیار خوبی به شما بده. من تارگتم تو این ارز 30125 هستش. 30125 به نظر من تا این محدوده ما میتونیم یه رشد به نظر من 500% رو ما ازش داشته باشیم. 579% یا 600% من از این میتونم سود رو انتظار داشته باشم. بیشتر از این نمیخوام اصلا پیچیده‌تر صحبت بکنم چون اصلا لزومی نداره. هدف فقط معرفی کردن این ارز در یک نقطه خیلی خوب هستش چون اصلاحش رو داده. اگر دیر اومدم معرفی دارم میکنم، علت این که منتظر بودم که یک حرکتی از ارز ببینیم، یه حرکتی از بازار ببینیم، با توجه که بازار هم یک رالی جدیدی رو شروع کرده و نشان از رشد بازار رو داریم. محدودهای خیلی خوبی رو ارزها دارن از خودشون نشون میدن. خب دوستان، ممکوین دوم مد نظر بنده که خودم مجددا هولدرش هستم از مدت‌ها طولانی، ارز اکوسیستم شیبا هست. یعنی بون شیبا سوآپ که جزء ارزهای مادر اکوسیستم شیبا هست و اگر شما به آلد تایم هایش ببینید 41 دلار رو هم این اومده و برای ما ثبت کرده و در حال حاضر تو یک ماه اخیر 13% رشد داشته و رتبه همونجوری که دارید میبینید رتبه 351 مارکت کپ رو داره با 105 میلیون دلار و از نظر مارکت کپی محدوده خیلی خوبی رو قرار گرفته و بعد از اصلاح خوب و حرکت مناسبش میشه بسیار بسیار ازش امیدوار بود. معمولا ارزی است که با شیبا خوب حرکت میکنه، یعنی دوش به دوش هم حرکت خواهم کرد و با توجه به که شیبا 100% رشد خیلی خوبی خواهد داشت، بون شیبا سوآپ هم احتمالاً رشد بسیار خوبی رو خواهد داشت. این ارز تو صرافی خیلی خوبی هم لیسته مثل MXC، گیت آی او، شیبا سوآپ، بینگیکس، بیت مارت، ال بانک. تو همه این صرافی رو میتونید خرید بکنید یا نه از صرافی غیر متمرکز مثل یونی سوآپ، اتریوم شارژ بکنید توی تراست والتتون و مستقیم بتونید خرید بکنید. من در آینده آموزش صرافی های غیر متمرکز رو هم به شما آموزش خواهم داد، ولی صرافی متمرکز همه این صرافی‌های معروف میتونید ازش خرید بکنید. ال بانک که مشکل احراز هویت نداره، بینگیکس هم فعلا نداره و میتونید توش خریدتون رو انجام بدید. اما بریم سراغ چارتش ببینیم که چه وضعیتی رو داره. خب این ارز بعد اینکه در تاریخ 30 آگوست 2022 سقف 2.14 دلار رو تو صرافی مکسیل در واقع ثبت کرد، بعد اینکه لیست شد و اینا، مدت‌های طولانی بین نیم دلار الی 2.3 و 2.5 دلار در واقع میچرخید. یک حالت توی باکسی هی بالا پای میشد، بالاخره از پایین شکست، همون تحلیل های کلاسیکی که همه انجام میدن و به یک ساپلای دیمندی واکنش داد و همچنان ترند نزولیه، یعنی حالت سودی به خودش نگرفته، اما توی تایم فریم پایین تر 4 ساعته یک حرکت سودی از خودش داره نشون میده و دقیقا حرکت مثل حرکت شیباس به یک محدوده MPL واکنش داده که توی RTM بهش میگیم MPL 4 تقریبا و یا اینر در واقع. نمیخوام خیلی پیچیده بکنم، اصلا در موردش صحبت نکنیم بهتره، چون خیلی از بچه‌ها ممکنه تازه با دنیای ارز دیجیتال آشنا شده باشن و با این تحلیل ها و این حرف ها خیلی مأنوس نباشن. اولین پله خرید مناسب محدوده الان تو قیمت 45 در واقع سنت هستش. من فکر میکنم همین محدودهای خوبی باشه برای خرید کردن. حالا 44 بین 45 اصلا همین محدوده الان محدوده خوبی برای خرید پله اول و اگر میخواید خرید دومتون رو انجام بدید سعی بکنید که منتظر باشید این بشکنه و تو بازگشت قیمت تو محدوده 54 سنت میتونید خرید بکنید و پله سوم رو هم بعد اینکه این خط سفید بشکنه و دوباره تو بازگشت تو محدوده تصمیم گیری شکست و محدوده 67 سنت
تا 70 سنت میتونه محدوده خرید خیلی خوبی باشه. من فکر میکنم حداقل تارگت اولیه‌مون سقف حرکتی خواهد بود و $2.5 میتونه برای ما خیلی خوب باشه و تارگت بعدی محدوده $5 خواهد بود. بنابراین ما میتونیم توی وهله اول یه رشد 350% و تو وهله دوم به نظر من فکر میکنم میتونه رشد 1000% رو از این ارز انتظار داشته باشیم، به شرطی که شیبا بتونه خیلی خوب عمل میکنه و اکوسیستم شیبا بتونه خوب در واقع عمل بکنه و الان تو محدوده قیمتی بسیار ارزانی قرار داره و با توجه به اینکه تو اکوسیستم ارز محلی اکوسیستم شیباریوم هستش میتونه بسیار بسیار توکن ارزنده‌ای باشه. خب دوستان، مم کوین افسانه‌ای فلوکی که اکثر ماها میشناسیمش، مم کوین قدرتمند وایکینگ ها که رتبه 55 رو بازار رو داره و با رشد بسیار عجیبی که از اون موقعی که من معرفیش کردم کرد همه رو شگفت زده کرد و توی یک ماه اخیر مجددا 25% ریکاوری کرده. از نظر مارکت کپ رتبه 55 داره، از نظر حجم رتبه 32 رو داره و همونجوری که دارید میبینید با پپه دارم مقایسش میکنم و جزء تاپ پرفورمینگ ها هست و میتونه بسیار بسیار ارزنده باشه. تو اکثر صرافی های متمرکز لیسته و بسیار بسیار از ارز معتبر و ارزی است که پتانسیل رشدی بسیار خوبی رو خواهد داشت. مارکت کپش الان تو محدوده 1.5 میلیارد در واقع داره میچرخه. من فکر میکنم مارکت کپ 4.5 الی 5 میلیارد رو میشه برای فلوکی در واقع در نظر گرفت. همونجوری که دارید میبینید موقعی که فلوکی رو من داخل یوتیوب ویدیوشو گذاشتم و معرفی کردم تو محدوده تقریبا 17 18 19 20 بود. تو این محدوده ها بود که گفتم دوستان ارز خوبیه و با شیبا معرفیش کردم و همچین رشد عجیب و غریب تقریبا 700% رو تجربه کرد و واقعا شگفت زده کرد همه رو و همچنان جزء ارزهای مورد علاقه منه و جزء هولدرهای این ارز هستم و میتونه نشان از یک حرکت صعودی و رالی بعدی باشه. چون رالی رو زده، داره یه محدوده بیس رو داره میزنه که رالی بعدی رو انجام بده و من فکر میکنم تارگت بعدی که میتونه بزنه محدوده 60 65 و تقریبا آره دیگه تو محدوده 47 55 60 من فکر میکنم بتونه به راحتی حرکت بعدی رو بزنه. اما دیگه بیشتر از این زیاده گویی نمی کنم. یک محدوده تصمیم گیری رو خالی گذاشته، یک مقدار خطرناک به نظر میرسه اما کفش کفی نیست که نشون بده ما میخوایم لوی پوینتری رو نشون بدیم. ما اولین پله‌ای که میتونید توش خرید بکنید محدوده 14 خواهد بود. دومین پله‌ای که میخواید خرید بکنید این بشکنه برگرده تو محدوده 18 و پله سومی که بخوایم بخریم کل سقف برگرده و تو محدوده 24 بتونیم خرید بکنیم. اگر حالت نزولی به خودش بگیره به نظر من محدوده این محدوده ها رو خواهد دید. یعنی اگه این زیر بشکنه، یعنی این خط من اگه اینجا بکشم، این خط بسیار خطرناکی خواهد بود که بعید میدونم اتفاق بیفته. محدوده 91 هست، این اگه بشکنه محدوده 55 در دسترس خواهد بود. اما من فکر میکنم یه پله براش در نظر بگیرید اگه میخواید فلوکی بخرید. این محدوده خوبی خواهد بود. محدوده بعدی رو بذارید با یک ریسک کمتری کلا بشکنه، بعداً تو بازگشت بتونید خرید بکنید. و پله آخر رو هم بذارید اگر ریزشی داشته باشیم محدوده 6 و الا مثلا 66 65 میتونه محدوده خیلی خوبی باشه اما احتمالش خیلی کمه. پس شما یه پله اینجا بخرید، یه پله هم اینجا بخرید و پله آخر رو منتظر باشید که ببینید واقعا بشکنه و بتونه خرید انجام بده. من همه پله ها رو همیشه براتون توضیح دادم. پله‌های اولتون پله‌ای کمتری باشه، 20-30% باشه، بعد 40-50% باشه، نهایتا آخر سر بتونید پوشش بدید. مخصوصا اگه ریزشی باشه شما پله‌های اولتون رو میتونید سبکتر بردارید که بتونید تو پله‌های بعدی که سنگین‌تر میشه
میانگین بهتری رو کم بکنید. اما من یکی از علتهایی که منتظر موندم یه ذره دیرتر معرفی کردم ارزها رو، بخواستم یه حرکتی از بازار ببینم، یک اینگالفی رو ببینم که بتونم ارزها رو بهتون معرفی بکنم. این ارز رو باید تو سبدتون داشته باشید و جزء مم کوین هایی است که میتونه زندگیتون رو تغییر بده. کمتر کسی هست که تو دنیای کریپتوکارنسی فعالیت داشته باشه و مم کوین مورد علاقه آقای ایلان ماسک یعنی دوج کوین رو نشناسه. مدت هاست که تحت حمایت آقای ایلان ماسک بوده و احتمالاً هنوزم هست. قیمت دوج کوین رو همونجوری که می‌بینید داخل چارتش ببینیم به معادل 70 سنت ها هم رسونده. بر اساس رنگ رتبه 8 بازار رو داره و تو مم کوین ها میشه گفت داره رتبه اول رو داره. بعد دوج کوین توی مم کوین ها شیبا هست از نظر مارکت کپ و در واقع رنکی که داره و الان رتبه 8 رو داره و از نظر حجم بازار 11% توی 24 ساعت اخیر 5% کاهش قیمت داشته و مارکت کپ توی یک ماه اخیر تقریبا 16% رشد داشته و خب تو اکثر صرافی‌ها لیستن دیگه، مشکلی از این بابت ما نداریم. مارکت کپ 17 میلیارد دلار و هنوز از سقف قیمتیش خیلی فاصله داره و میشه توی بولران ازش رشد خیلی خوبی رو دید. ببینیم چارتش به چه صورت هستش و همونجوری که دارید میبینید من یک اینگالف میبینم، یعنی خیلی چارت شبیه شیبا اینو هستش. از پایین به معادل مقیاسی خورده، به نظر من داره از تارگت میاد بالا. باز به یک محدوده‌ای برخورد کرد، یعنی این محدوده قرمز رنگ محدوده بسیار بسیار مهمی است و اگر یک مقدار با دقت اینجاها رو هم ببینیم فکر میکنم تقریبا به این باکس برخورد کرده. میتونه محدوده مناسبی باشه با توجه به اینکه حرکتی رو در تایم فریم پایینتر ازش داریم میبینیم. محدوده قیمتی مناسبی رو براش مشخص کنیم. این محدوده قیمت مناسب، قیمت خوبیه، یعنی این محدوده قیمت خوبیه برای خرید. محدوده 11 و نیم، 11 حالا عددی بگیم بهتره، 109 الی 116 میتونه محدوده خیلی خوبی باشه. حتی تو توی همین دیگه آره من توی ساپلای دیمند محدوده 11 و 119 همون 119 اصلا همین قیمتی که الان هستم قیمت مناسبی هست برای خرید و میتونه مناسب باشه. پله اول همینجا میتونید خرید بزنید، پله دوم باکس قرمز رنگ رد بشه، تو بازگشت قیمت بتونید توی محدوده بخرید با ریسک کمتر و پله سوم بعد اینکه باکس سبز رنگ یعنی 228 رد بشه و تو بازگشت قیمت در محدوده 19 بتونید خرید بکنید، یعنی 19 سنت بتونید خرید بکنید. من تارگت اولم سقف قیمتی هستش و میتونه رشد 600% رو به نظر من تجربه بکنه. این مم کوین مورد علاقه آقای ایلان ماسک. خب دوستان مم کوین بعدی مم کوین رتبه 448 جدول کوین مارکت کپ هستش. دو جلو مارس یا همون ارز ایلان هست. خب خیلی ها میگن ممکنه ایلان ماسک پشتش باشه. بسیار بسیار ارز پرقدرت و مرموزی هستش و از اون اول هم مرموز بوده. خیلی نمیخوام در موردش صحبت بکنم. تو اکثر صرافی خوب لیسته. رتبه 448 مارکت کپ داره. از نظر والیوم الان 818 هستش. تو یک ماه اخیر 7% رشد کرده نسبت به مم کوین های دیگه. یک مقدار عملکرد ضعیفتری داشته. خودم از هولدرهای خیلی خوب این ارز هستم. بسیار امیدوارم به این ارز و هنوز هم فکر میکنم الان مارکت کپش بسیار پایینه. 75 میلیون مارکت کپ بسیار پایینی داره و میتونه رشدهای خیلی خوبی رو تجربه بکنه. هولدرهای خیلی خوبی داره و من فکر میکنم مارکت کپ 5 میلیون دلار باید این ارز به خودش ببینه و 5 میلیارد منظورم بود، 5 میلیارد دلار رو باید حتما ببینه. من فکر میکنم خب ارزش سرمایه گذاری رو توی سبدتون حتما داره. بریم روی چارتش. خب بعد اینکه سقف قیمتی 5026 رو زده ما با یک اصلاح تقریبا 95-6% مواجه شدیم. کفسازیش رو انجام داده.
محدوده بسیار بسیار خوبیه برای قیمت، هرچند که از نظر کلاسیکی بخوایم بهش نگاه بکنیم هنوز تو ترند نزولی هست، اما محدوده این هست که بشه، چون محدوده انقدر خوش قیمت هست که بشه باش ریسک کرد. میخواین اگه یه مقدار ریسکتون بیاد پایینتر این بشکنه، یعنی محدوده 195.6 بشکنه، تو بازگشت قیمت بخوایم بخریم یک مقدار اطمینان بیشتری خواهیم داشت و اگر این بالا هم بشکنه تو بازگشت قیمت دوباره میتونیم تو محدوده 29 بخریم. پس دو پله من برای شما پیشنهاد میدم. اگر آدم ریسک پذیری هستی الان محدوده خوبیه برای خرید، محدوده همین 13 محدوده بسیار خوبیه. پله دوم محدوده 18 به شرطی که سقف 23 بشکنه و محدوده بعدی بعد این که این خط سفید رنگ که محدوده 57 شکست میشه تو اصلاح بعدی محدوده 31 خرید یا همون تو سقفش محدوده 46 خرید. اوکی، پس این سه پله‌ای که برای ایلان ماسک میشه در نظر گرفت و اولین تارگتش به نظر من همون تارگت سقفش هست و میتونه 1600% رشد بکنه. یعنی این ارز خیلی اصلاح داده و به نظر من پتانسیل رشد خیلی خوبی خواهد داشت. امیدواریم که بتونه هولدراشو در واقع خوشحال بکنه. دوستان مم کوین ترند بعدی بازار رتبه 52 کوین مارکت کپ رو داره. تو یک ماه اخیر نزدیک 40% رشد کرده. بانک دوست داشتنی که این هم عملکرد بسیار بسیار خوبی بعد اینکه تو بایننس لیست شد از خودش نشون داده. مارکت کپ 1.7 میلیارد، من فکر میکنم مارکت کپ 5 میلیارد دلاری نزدیک. بازم با پپه در واقع میان مقایسش میکنن. پتانسیل رشد بسیار خوبی داره، جزء مم کوین هایی هست که واقعا پیشگام هست و ارزشش رو داره که تو کیف پولتون ازش داشته باشید. بریم سراغ چارتش. خیلی از این چارت هایی که شما می‌بینید اکثر این چارت ها مم کوینی خیلی چارتشون شبیه همه، یعنی بعد اینکه یک افزایشی انجام دادن و به یک محدوده ساپلای دیمندی برخورد کردن اومدن ریکاوری شدن. تو این چارت هم برای اینکه با اطمینان کامل خرید بکنید باکس قرمز رنگ رد بشه، سقف محدوده 27 و 27.69 رد بشه، تو بازگشت قیمت حالا اگر سقف کامل بشکنه که عالیه. اول اینکه اصلا این محدوده خرید خوبی است. اوکی، محدوده خرید خوبی. اگه اصلاح بده این محدوده خیلی خوبی برای خرید، یعنی محدوده 18 نیست 188. اگر رفت بالا تو بازگشت قیمت تو این محدوده خرید بکنید. اونایی که ریسک پذیری کمتری دارن سعی کنن صبر بکنن قرمز بشکنه. اگر اثر به طرف بالا حرکت نکرد که بیان تو این محدوده خرید بکنن، یعنی محدوده 19. اوکی، اگر شکست که میخرن، پله بعدی کلش که شکست دوباره بیان تو محدوده اگر اجازه بدید به من محدوده 37 خرید بکنن و حرکت به طرف بالا. من فکر میکنم بانک میتونه افزایش قیمت 4 الی 5 برابری رو داشته باشه و محدوده من فکر میکنم 10 تارگت خیلی خوبی میتونه باشه، یعنی یه صفر بندازه میتونه حرکت خیلی خوبی رو داشته باشه و اگر ریزش از اینجا کرد یعنی اومد اینجا، شما از این محدوده میتونید خریدتون رو انجام بدید به همین منوال، یعنی دوباره سقف رد بشه و دوباره بیاد تو محدوده 38 برای پله بعدی خرید بکنید. اگر شما خریداتون تو هر ارزها بدون هیچ تعصبی، حتی اگر تکنیکالیست قوی هم باشید، به صورت پله‌ای خرید بکنید، همیشه میتونید موفق باشید تو کارتون. مم کوین دوست داشتنی بعدی مم کوین توربو هستش که اخیراً همه رو خیلی شگفت زده کرد. هیچی به اندازه خودم شگفت زده نشد تو این ارز، چون من هولدر این ارز بودم، ولی خیلی اصلاح عمیقی داشت و هیچ کس فکر نمی‌کرد که این حرکت رو بزنه بعد لیست شدن توی بایننس و کاری که اخیراً که زیاد نمی‌خوام در موردش صحبت بکنیم چون ویدیو خیلی طولانی خواهد شد. رتبه 213 بازار و با مارکت کپ 371 میلیون مارکت کپ خیلی خوبی، با اینکه اخیراً رشد خیلی خوبی داشته. خب 58% تو ماه اخیر بهترین عملکرد تو مم کوین ها رو داشته و میتونه بسیار بسیار مناسب باشه. من آموزش پلتفرم مارکوین مارکت کپ رو دادم، لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما ازش استفاده بکنید. اینجا مارکتاش مشخصه، تو چه صرافی‌های لیست، تو اکثر صرافی‌های معتبر میتونید این ارز رو بخرید
و خالی از لطف نیست که توی سبدتون از این ارز داشته باشید. بریم رو چارتش ببینیم چه عملکرد عجیب و غریبی از خودش نشون داده و تقریبا از این محدوده بوده که این رشد رو شروع کرد به حرکت و رشد 1700% رو از خودش به جا گذاشته و بعد اینکه سقف رو دیده یک اصلاح 72% رو هم دید و الان به نظر من یعنی به محدوده تصمیم گیری خیلی خوبی هم واکنش داد، حتی دیاموند هم کرده. به نظر من محدوده خیلی خوبیه برای خرید و این باکس سبز رنگ که قیمت تقریبا محدوده 46 الی 55 میتونه قیمت مناسبی باشه و شما اولین پله ها رو اصلا همینجا میتونید خرید کنید. بعد اینکه سقف شکست میتونید تو محدوده 84.5 هم خرید بعدی پله بعدیتون باشه. تارگتی که من براش در نظر دارم به نظر من مارکت کپ 1 میلیارد و تقریبا میشه گفت من فکر میکنم یه صفر کم بکنه و محدوده مثلا من فکر میکنم صفر، یعنی 3 سنت، قیمت 3 سنت رو من میتونم برای این ارز پیش بینی بکنم و مارکت کپ تقریبا بین 1 الی 1.5 میلیارد دلار محدوده روانی این ارز خواهد بود و میشه ازش رشد تقریبا 400-500% ازش انتظار داشت. خب مم کوین ترند دوست داشتنی بعدی مم کوین دوج ویف هست یا همون ویف خودمون هست با عملکرد 58% سود تو 1 ماه اخیر، رتبه 38 بازار با 2 میلیارد و نیم مارکت کپ. من فکر میکنم قیمتش هنوز میتونه 2 الی 3 برابر بشه و خب توی اکثر صرافی ها لیست هستش و عملکرد بسیار خوبی داشت، تیم بسیار قوی و بازم جزء مم کوین هایی هست که من فکر میکنم کسی که تو دنیای کریپتوکارنسی هست باید یه مقدار از این ارز توی سبدش قرار بده. همینجوری که میدونید این ارز روی شبکه سولاناست و جزء توکن های سولانا هستش که بسیار رشد خوبی به خودش دیده. اخیراً مخصوصاً 5-6 ماه اخیر ارزهایی که روی شبکه سولانا بود رشدهای خیلی خوبی رو به خودش دیدن و عملکرد خیلی خوبی با توجه به اینکه خود سولانا نشون داد ترند شدن و رشدهای خیلی خوبی رو از خودشون نشون دادن. اما بریم روی خود چارت ببینیم به چه صورت. همونجوری که دارید می‌بینید بسیار اگریسیو هست، بسیار تهاجمی داره رشد میکنه، بسیار به رشدش من امیدوار هستم. الان به یه محدوده عرضه بسیار سنگین رسیده ولی خیلی خوب داره عمل میکنه و سقف 2.6 دلار به نظر من اگه شکسته بشه به راحتی سقف رو خواهد زد. به راحتی ما اینجا یه پاز داریم و من فکر میکنم بعد این محدوده دیگه محدوده به نظر من نیست که بخواد جلودار قیمت باشه. به راحتی میتونه قیمت 4.8 دلار رو ببینه. پس تقریبا شما اگه حتی از همین محدوده هم بخرید یه سود 100% اینجا به شما خواهد داد. اما میخواید یه مقدار محتاطانه و با یک البته که الان محدوده خیلی خوبیه، مخصوصا حالا الان 2.4 هست محدوده همین باکس سبز رنگی که محدوده 1.7 میتونه بسیار محدوده خیلی خوبی باشه برای خرید. اما اونایی که از ویف ندارن به نظر من یه پله 20% همین محدوده به نظر من بخرید، ارز خیلی خوبی هستش. پله دوم میتونه اینجا باشه بعد اصلاح. اگر اصلاح نداد بعد اینکه این خط سفید شکست پله دوم رو میتونید باز تا همین محدوده خرید کنید. شما میگید چرا پله دوم رو دوباره تا همون قیمت؟ بخاطر اینکه ما مطمئن هستیم که دیگه بالا بریک اوت کرده و این گالف خیلی خوبی رو دیدیم که میتونیم با اطمینان بهتری حجم بیشتری رو وارد کنیم حتی تو همین قیمتی که قبلا خریدیم. مم کوین بعدی دیگه معرف حضور همه هست، عملکرد 44% رو تو 1 ماه اخیر داشته. پپه هستش، ارزی که با سرعت هرچه تمامتر در اکثر صرافی‌های عجیب و غریب مثل بایننس لیست شد. رتبه 22 بازار با 4.6 میلیارد مارکت کپ و
عملکردی بسیار عجیب و غریب و چشمگیری داشته. جزء مم کوین هایی هست که اکثر مم کوین ها باش مقایسه میشن و میگن که آقا ما میتونیم مثل پپر رشد بکنیم یا نه، و همیشه با مم کوین های دیگه مورد بررسی قرارش میدن. روی شبکه اتریوم هستش، اما بریم رو چارتش ببینیم که به چه صورت میتونه عملکرد خوبی رو داشته باشه. من تو ویدیوهای یوتیوب تقریبا فکر کنم 7-8 ماه یا 1 سال پیش، دقیقا یادم نیست، قیمت تو این محدوده بود. من سیگنالش کردم، گفتم محدوده خیلی خوبیه، مخصوصا اگر این سقف بشکنه ما حرکت رو خواهیم داشت، و این رشد عجیب و غریب 1000% رو انجام داد و رشدی بسیار بسیار خوب و سودی که نوش جون همه دوستانی که موقع حرف منو گوش دادن و خریدن. هنوزم هولدرشم و بازم عملکرد بسیار بسیار خوبی ازش داریم میبینیم. الان توی محدوده عرضه خیلی خوبی قرار گرفته. این محدوده عرضه اگه بشکنه ما از سودش مطمئن میشیم، از رشدش مطمئن میشیم. اگه میخواد یک مقدار با اطمینان بیشتر خرید کنید، سقف 12 بشکنه، تو بازگشت قیمت میتونید تو محدوده 95 خرید بکنید. حتی اگر نشکست و برگشت رو 95 هم، محدوده 95 محدوده بسیار ارزشمندیه برای خرید کردن، و پله بعدیتونم میتونه بعد اینکه سقف بشکنه تو بازگشت قیمت محدوده خب بعد اینکه صفر رو کم کرد محدوده 14-15 میتونه محدوده خیلی خوبی باشه. و من فکر میکنم یه رشد 150 الی 200% من میتونم از پپ انتظار داشته باشم و مارکت کپ 10 میلیارد دلار میشه ازش انتظار داشت، به شرطی که بازار هم مارکت کپش اجازه بده و بتونه رشد خیلی خوبی داشته. اما با توجه به اینکه پپ هم جزء ارزایی است که واقعا ترند هستش و طرفدار بسیار زیادی داره و معمولا چون پشتوانه یک ارز هولدرهای بلند مدتش هستن مثل شیبا اینو، پپ هم همچی وضعیتی داره و میتونه به نظر من رشد 200% حتی تا 300% رو ازش انتظار داشت. با توجه به اینکه خب مارکت کپ بالایی داره خیلی نمیشه ازش انتظار عجیب و غریبی داشت، ولی ارزی است که باید توی سبد خریدتون ازش داشته باشید. نوبتی هم باشه نوبت مم کوین مرموز گروک هستش، هوش مصنوعی که ایلان ماسک معرفی کرده بود و مارکت کپ 36 میلیون دلار و رتبه 645 و با توجه به اینکه مارکت کپ بسیار پایینی داره میشه ازش انتظار رشد خیلی خوبی داشت. تو یک ماه اخیر 29% تقریبا 30% رشد کرده و خب روی شبکه اتریوم هست و خبر لیست شدن توی کارکن هم اومده، گفته که واقعا از دستش ندید و میتونه رشدهای خیلی خوبی رو در واقع تجربه بکنه. تو اکثر صرافی معتبر هم لیست هستن، نگرانی برای خرید این ارز نخواهیم داشت. اما بریم برای چارتش که ببینیم به چه صورت هستش و به نظر کفسازی خیلی خوبی کرده، از محدوده حمایتی خوبی داره برمیگرده. اگه میخواید یه مقدار با اطمینان بیشتر خرید کنید، صبر بکنید باکس سبز رنگ محدوده MPL شکسته بشه و فکر میکنم سقفش آره دیگه 2094 هست بشکنه و تو بازگشت قیمت میتونید تو محدوده 65 خرید بکنید. اگر یک مقدار ریسک پذیر هستین، همین محدوده‌ای که الان قرار داره محدوده خیلی خوبی برای خرید هستش. پلی دوم رو میتونید بعد شکست محدوده 94 و تو بازگشت قیمت تو محدوده 89 بخرید و پله بعدی رو که بعد اینکه سقفش بشکنه دوباره تو محدوده 17-18 میتونید خرید بکنید. به نظر من به راحتی مارکت کپ 1 میلیارد دلار رو خواهد گرفت. به راحتی مارکت کپ 1 میلیارد دلار رو میشه از این ارز انتظار داشت در صورتی که عملکرد خیلی خوبی رو ازش بتونیم ببینیم. خب 3 سنت رو تجربه کرده، به نظر من میشه 10 سنت رو ازش انتظار داشت، 10 سنت 15 سنت ازش انتظار داشت. بنابراین از همین محدوده‌ای که قرار داره به نظر من رشد 1000% رو میشه ازش انتظار داشت و ارزیو که میشه در آینده روش خیلی امید داشت. ارز خیلی خوبیه، میتونید تو سبدتون ازش داشته باشید. خب بله، مم کوین افسانه‌ای بیبی دوج کوین که تقریبا رکورد هولدرها رو داره، بیش از 1 میلیون نفر هولدر داره
رتبه 160 کوین مارکت کپ رو داره. اخیراً رشد بسیار چشمگیری داشته. خبر لیست شدنش توی بایننس بسیار بسیار میتونه کمک بکنه و کرده. روی شبکه اتریوم هم هست و خب به نظر من مارکت کپ 1 میلیارد دلاری رو میتونه بگیره. 1 میلیارد الی 2 میلیارد حتی 5 میلیارد هم به نظر من این ارز میتونه ببینه و تو یک ماه اخیر ببینید دیگه 140% رشد کرده. بیشترین عمل کرد، بهترین عمل کرد تو یک ماه اخیر توی مم کوین ها رو از خودش نشون داده. خب همونجوری که دارید چارتش رو میبینید مدت های طولانی بین تو محدوده داره بالا پایین میشه و اخیراً بعد اینکه تونست خودش رو از کف محدوده 94 نجات بده واقعا رشد خیلی خوبی رو تجربه کرده. اولین پله مناسب برای خرید، من دیگه نمیخوام اصلا آسمین ریسمون ببافم و تحلیل‌های عجیب و غریب بدم بیرون، فقط محدوده رو مشخص میکنم چون که بخوام تحلیل بکنم تک تک چارتا رو چون از قبل تحلیل شده، فقط محدوده رو برای شما گذاشتم. خیلی ویدیو طولانی خواهد شد با توجه که تعداد ارزم خیلی زیاده، میخوام خیلی سریع ویدیو رو بتونیم کوتاه‌ترش بکنیم. بسیار بسیار محدوده خوبی برای خرید میتونه باشه. محدوده 14-15 محدوده خیلی خوبیه. حتی ببینید تو این محدوده اینجا هم میشه محدوده خیلی خوبی حتی باشه. محدوده 19 و اولین پله رو به نظر من شما محدوده 19 میتونید خرید بکنید و پله دومتون رو میتونید بذارید بعد اصلاح تو محدوده 14-15 خرید بکنید و پله بعدی رو اگر با اطمینان کامل میخواید خرید بکنید، یعنی با استرسی کمتر، من فکر میکنم که خب بعد اینکه کلن سقف بشکنه و محدوده 40 میتونه بسیار محدوده مناسبی برای خرید باشه برای پله سوم. همین محدوده هم که قرار داره به نظر من هنوزم که هنوز ارزش خرید رو میتونه داشته باشه و من انتظار رشد با توجه به اینکه خب مارکت کپ 357 میلیونی داره، به نظر من مارکت کپ 2 الی 5 میلیارد میتونه مارکت کپی باشه که این ارز میتونه توی بولران اصلی بازار خودش نشون بده. بد نیست که از این ارز مقداری توی سبدتون داشته باشید. خب مم کوین بعدی که کمتر به گوشتون خورده و اخیراً هم لیست شده و عملکرد خیلی خوبی از خودش نشون داده و روی بلاک چین بیس هست، رتبه 75 مارکت کپ، عملکرد 16% در ماه اخیر با قیمت تقریبا خب 9 سنت 9.4 سنت میتونه جزء مم کوین هایی باشه که در آینده رشد خوبی رو به خودش ببینه. در مدت زمان کوتاهی 211,000 تا واچ لیست داره و در آینده به نظر من جزء مم کوین هایی است که میتونه رشد خیلی خوبی رو به خودش ببینه. با لیست شدن تو بایننس میتونه عملکرد خیلی بهتری از خودش نشون بده. صرافی‌های مثل بینگیکس و بیتگت و کوکوین و گیت آی او لیستش کردن و دارن تو سیستمشون و شما به راحتی میتونید خرید بکنید. رتبه 75 کوین مارکت کپ با نزدیک 1 میلیارد مارکت کپ جزء مم کوین هایی است که میشه ازش توی کیف پول نگه داشت. خب اولین محدوده خوب برای خرید من فکر میکنم محدوده 84 یعنی 8.4 سنت تا همون 9 سنت هست و از بالا که دارید میبینید سقف قیمتی رو شکسته. خب یک اصلاح عمیقی داشته، بعد شروع کرده به حرکت کردن و اولین پله‌ای که میتونید اینجا خرید بکنید محدوده همین محدوده 87 هستش و پله دوم به نظر من سقف بشکنه و تو بازگشت قیمت تو محدوده 1 سنت میتونید خرید از این ارز داشته باشید. خالی از لطف نیست که مقداری از این ارز رو تو کیف پولتون داشته باشید. بیشتر از این دیگه توضیح نمیدم که ویدیوتون بسیار بسیار طولانی خواهد شد. خب مم کوین ترند بعدی کوین مارکت کپ مم کوین گربه‌ای شبکه سولانا هستش که خب اخیراً لیست شده و عملکرد بسیار خوبی رو از خودش نشون داده. خب اخیراً هرچی مم کوین روی سولانا میاد رشد خیلی خوبی رو از خودش نشون میده و همینجور که دارید میبینید 70% به سعودی بودن
این ارز اعتقاد دارند و با توجه به اینکه خب ماه اکتبر ماه خوبی برای مم کوین ها خواهد بود، خالی از لطف نیست که این ارز رو هم تو سبدتون داشته باشید. مارکت کپ نزدیک 950 میلیون دلار، رتبه 72 بازار، از نظر حجمی نسبت رتبه 60 رو داره و تو 24 ساعت گذشته 77% افزایش حجم داشته و همونجوری که می‌بینید عملکرد بسیار خوبی داره و تو اکثر صرافی‌های خوب مثل کاراکن لیست و حتی با لیست شدن تو بایننس میتونه حجم معاملاتش هم بالا بره و رشد خیلی خوبی رو داشته باشه و همونجوری که دارید می‌بینید بعد یک اصلاح اومده یک ترند صعودی رو شروع کرده و همچنان میتونه صعود خیلی خوبی رو از خودش نشون بده. من فکر کنم مارکت کپ 5 میلیارد برای این ارز قابل دسترس خواهد بود. محدوده اول خرید به نظر من قیمت 85 سنت و اگر بعد اونم اصلاح داشته باشیم محدوده 77 سنت خواهد بود. ارز خیلی خوبی است و میشه ازش مقداری در سبدتون داشته باشید برای بولران آینده. من فکر میکنم یه رشد 300-400 رو میشه ازش 300-400% یا حداقل دیگه 2 برابر شدن قیمت رو از این ارز انتظار داشت. من فکر میکنم خالی از لطف خواهد بود که ما مم کوین ها رو معرفی بکنیم و خود توکن مم کوین رو معرفی نکنیم. توکنی است که عملکرد خیلی خوبی رو اخیراً خودش نشون داده و جزء ترند ها هستش. تو یک ماه اخیر همونجوری که دارید می‌بینید نزدیک 25% رشد کرده. مارکت کپ خیلی خوبی داره، یعنی مارکت کپی داره که با توجه به رتبه 166 333 میلیون دلار و مارکت کپ 2 میلیون دلار به نظر من برای این توکن دور از دسترس نخواهد بود. همونجوری که می‌بینید داخل بایننس هم لیسته و خب توکن شبکه اتریوم هم هست و بسیار بسیار میتونه رشد خیلی خوبی رو داشته باشه و اخیراً خیلی مورد توجه قرار گرفته. اگه بخوام بریم رو چارتش هم نگاه بکنیم، بعد یک اصلاح خوب توی محدوده 208 قیمت شروع کرده به حرکت و در آستانه یک رشد بسیار خوبه. اگر میخواید مطمئن خرید بکنید سعی کنید این سقف بشکنه، یعنی حدود 1.2 سنت بشکنه، یعنی یا 0.12 دیگه تقریبا بشکنه و میتونید تو بازگشت قیمت خرید بکنید یا نه اگه یک مقدار دیگه میخواید با ریسک کمتر خرید بکنید سقف دوم یعنی محدوده 1.8 سنت بشکنه، یعنی 0.18 بشکنه تو بازگشت قیمت تو محدوده 13 خرید بکنید. اگه نه میخواید با ریسک بیشتری خرید بکنید به نظر من همین محدوده‌ای که الان قرار دادم قیمت مناسبی برای یک پله خرید و خالی از لطف نیست که این ارز رو توی سبدتون داشته باشید که من فکر میکنیم اولین تارگتی که میتونه داشته باشه تارگت سقف خواهد بود و حتی اونم در نظر نگیرید رشد 400% دور از انتظار برای این ارز نخواهد بود. خب ممکنه خیلی از دوستان بگن از بین این 14 تا اگه بخوایم رنک بدیم و 5-6 تاش رو انتخاب بکنیم برای سبدمون شاید دوستان نخوان همه رو با هم دیگه بخرم. من که باشم همش رو خریدم و دارم اوکی، اما دوستانی که خب با سرمایه کمتری بخوان خرید بکنن و تمرکز 5-6 تایی تو ارزا داشته باشن بخوام واقعا سخت انتخاب کردم بین همه اینا، ولی به نظر من شیبا، فلوکی، بونک، توربو و پپه به اضافه بیبی دوج ارزایی است که میشه یه سر گردن از بقیه بالاتر باشن و بقیه رو میشه تو رتبه بعدی خرید. هرچند که مم کوین هم خیلی ارز خوبیه، میگم واقعا انتخاب کردن اینا بسیار سخته، اما این 5-6 تا رو میتونید نسبت به بقیه اولویت بهش بدید. خب دوستان نازنینم، تمام مم کوین هایی که احتمال رشد 5x الی 10x رو تو بلوران آینده ازشون انتظار داریم رو با توجه به نقطه ورود و خروجشون و چارت ها رو یکی یکی مورد بررسی قرار دادیم. اگر دوستان مم کوین دیگه‌ای مد نظرشون هست و میتونه رشد خیلی خوبی داشته باشه حتما تو کامنت ها برای من بنویسید، ما مورد بررسی قرار میدیم
و بتونن دوستان و خودمون حتی استفاده بکنیم ازش. اگه ویدیو براتون مفید واقع شده باشه لایک و کامنت یادتون نره و اگه دوست دارید این نوع از ویدیوها ادامه پیدا بکنه حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. ما سعی میکنیم که مم کوین ها و آلت کوین ها و حتی خود بیت کوین رو سعی میکنیم که به صورت هفتگی تحلیلاشو بذاریم تا اونجایی که وقت ما در واقع اجازه میده، با توجه به اینکه ما در واقع دوره پرایس اکشن پیشرفته RTM رو داریم برگزار میکنیم به صورت کاملا رایگان به هدف استعدادیابی. شاید وقت کمتری داشته باشیم برای تحلیل ها، ولی سعی میکنم که تحلیل های بیت کوین رو تا اونجایی که میتونم حداقل هفتگی به روش پاز و مقیاس که برای اولین بار در رسانه یوتیوب داره اتفاق میفته براتون بارگذاری بکنم. دوستانی که تا الان این نوع تحلیل رو ندیدن حتما پلیلیست تحلیل بیت کوین رو ببینید که حتی ما توش لایف ترید هم انجام دادیم و نتایجش رو میتونید کاملا ببینید و استفاده بکنید ازش. خب تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که جیبتون همیشه پرپول باشه.